عرض سلام و ادب خدمت یکایک شما عزیزان دلم. پوریا هستم و با یک ویدیوی دیگه در خدمت شما عزیزان دلم هستم. ویدیو این هفته مربوط میشه به از بین بردن خلط گلو، مشکلی که خیلی همون باهاش درگیریم در فصلهای مختلف. در فصل بهار خیلی ها به دلیل حساسیت‌های فصلی، در فصل زمستان به دلیل سردی هوا و حتی در فصل پاییز هم به دلیل شباهتش با فصل بهار حساسیت‌های فصلی به وجود میاد و همچنین سردی هوا هم میتونه مزید بر علت بشه و در فصل تابستان هم به دلیل وجود کولر و پنکه و در معرض اونها قرار گرفتن خیلی ها به این آرزه دوچار میشن و باهاش دست و پنجه نرم میکنن. امروز اومدم تا دمنوش هایی رو معرفی بکنم که بسیار مفید هستند برای از بین بردن خلط گلو. بدون مصرف هیچ گونه دارویی میتونید با استفاده از این دمنوش ها به راحتی خلط گلو خودتون رو از بین ببرید. قبل از اینکه به موضوع ویدیو امروز بپردازیم باید خدمتتون بگم که مثل همین ویدیو هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها در چنل قرار خواهد گرفت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید و یا میتونه به شما عزیزان دلم کمک بکنه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و در قسمت کامنت ها من رو از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. همچنین چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندن. اما در رابطه با خلط گلو اول توضیحاتی رو خدمتتون عرض بکنم. خلط گلو در واقع نوعی آنتیبادی هستش که بدن ترشح میکنه برای اینکه با عفونت مبارزه بکنه و باکتری ها رو از بین ببره و در واقع واکنش سیستم ایمنی بدن هست. به این دلیل که در هوا گرد و غبار، دود و انواع آلودگی ها وجود داره، بدن وقتی متوجه این آلودگی ها در مخاط بینی و گلو میشه شروع به تولید خلط میکنه تا بتونه از این طریق این آلودگی ها و گرد و غبار رو از بین ببره و از این طریق بتونه با این عوامل مبارزه بکنه. یکی از شایع ترین علت وجود خلط به خصوص در ناحیه حنجره و گلو عفونت ها و مخاطایی که از حفره های سینوسی به سمت حلق جریان پیدا میکنن. این نوع عفونت ها رو معمولا در ساعات ابتدایی صبح بیشتر میبینیم و هرچه به میانه روز میریم از میزان اون کاسته میشه. خلط میتونه منبعی برای ورود عفونت به بدن باشه و با افزایش حجم خلط احتمال ورود عفونت به گلو و ریه ها افزایش پیدا میکنه و در بلند مدت سبب ابتلا به بیماری های قلبی و آسم و تنگی نفس میشه. انباشته شدن خلط در معده هم سبب لزج شدن مخاط معده و بدبو شدن دهان میشه. کهنه شدن خلط در واقع درمان سرماخوردگی رو میتونه به تعویق بندازه. خب اما برای جلوگیری از خلط گلو چه کارهایی رو میشه انجام داد؟ به صورت خلاصه خدمتتون عرض میکنم. یکی این که باید هوای اطراف خودتون رو همواره سعی بکنید مرطوب نگه دارید. حالا با استفاده از بخور آب سرد کار بیشتر قابل انجام هستش برای ما و بسیار میتونه مفید باشه در فصول مختلف برای جلوگیری از به وجود اومدن خلط در مجاری تنفسی. نوشیدن مقدار زیاد مایعات گرم بسیار میتونه مفید باشه برای باز جلوگیری از به وجود اومدن خلط گلو. استفاده از لیف حمام گرم در قسمت صورت و در ناحیه سینوس ها شاید براتون جالب باشه، اما این درمان یک نوع درمان تسکین دهنده برای سینوس هاست که میتونه در واقع اونها رو از حالت تحریک در بیاره که خلط تولید نکنه. استفاده از اسپری اوکالیپتوس، دوری از سیگار، دغل رسوندن استفاده از داروهای ضد گرفتگی بینی به این دلیل که ممکنه در واقع جلوگیری از خلط رو این دسته از داروها سخت‌تر بکنن. اجتناب از محرک ها برای جلوگیری از خلط گلو، تشخیص واکنش های غذایی که در واقع موجب آلرژی فصلی میشن، زیاد استفاده نکردن از کافئین در هنگامی که
خلط گلو در واقع زیاد میشه مقدارش، به این دلیل که میتونه تحریک بکنه سینوس ها رو برای تولید خلط. حمام گرم برای درمان خلط گلو و اینها در واقع روش هایی هستن برای پیشگیری از ایجاد خلط گلو. اما زمانی که ایجاد میشه برای درمان چه کاری باید انجام بدیم؟ خب یا باید سراغ داروها برید و یا به سراغ دمنوش های طبیعی که خدمتتون معرفی میکنم. خب اولین موردی که میتونه برای درمان خلط گلو مفید باشه آب لیمو هستش. 2 قاشق سوپخوری آب لیمو و 1 قاشق سوپخوری عسل رو اگر به 1 لیوان داغ اضافه بکنید و حداقل 3 بار در روز بنوشید، میتونید گلوی خودتون رو تسکین بدید و تولید خلط رو بسیار کاهش بدید. مورد دوم زنجبیل برای رفع خلط گلو هستش. 1 قاشق سوپخوری از تکه های زنجبیل تازه رو به 1 فنجان آب جوش اضافه بکنید و برای چند دقیقه نگه دارید تا در واقع در اون آب دم بکشه و سپس 2 قاشق چایخوری عسل بهش اضافه بکنید و این دمنوش رو در طول روز چندین بار استفاده بکنید تا اگر هم به خلط گلو مبتلا هستید به سرعت درمان بکنه اون رو برای شما. اما زردچوبه هم میتونه برای رفع خلط گلو مفید باشه. به چه صورتی؟ 1 قاشق چایخوری زردچوبه رو به 1 لیوان شیر داغ اضافه بکنید و 1 بار در صبح و 2 بار قبل از رفتن به رخت خواب بنوشید و همچنین میتونید 1 قاشق چایخوری زردچوبه رو با 1 لیوان آب اضافه هم میل بکنید و 2 تا 3 بار در روز بنوشید اگر اینگونه راحت تر هستید. همچنین میتونید 1 قاشق سوپخوری زردچوبه و مقداری نمک رو به 1 لیوان آب داغ هم اضافه بکنید و هر میزانی که دوست داشتید و میتونستید در طول روز از اون استفاده و یا غرغره بکنید. هر کدوم از این روش ها میتونه درمانی باشه برای خلط گلو. همچنین سوپ مرغ بسیار مفید هست برای خلط گلو. سوپ مرغ رو حداقل 2 یا 3 بار در روز برای تمیز کردن خلط از گلو نوش جان بکنید. برای افزایش مزایا میتونید به این سوپ زنجبیل و سیر رو اضافه بکنید که البته باید این نکته رو به خاطر داشته باشید که سوپ‌های خانگی بسیار موثرتر از سوپ‌های کنسرو شده است که دارای مواد نگهدارنده هستند. همچنین فلفل قرمز هم برای رفع خلط گلو در برخی از افراد میتونه مفید بشه. 1/4 قاشق چایخوری فلفل قرمز و زنجبیل رنده شده، 1 قاشق سوپخوری عسل و سرکه سیب و 2 قاشق سوپخوری آب رو با هم ترکیب بکنید و این مخلوط رو 2 یا 3 بار در روز بنوشید تا به کاهش تولید خلط کمک بکنه. البته بعضی ها سینوس های حساسی دارن و میتونن به هر کدوم از این مواد حساسیت داشته باشن، فلفل، سرکه و اینها در واقع براشون بدتر عمل بکنه و تحریک کننده سینوس باشه. اگر جزء این دسته از افراد هستید از این دمنوش استفاده نکنید، ولی در غیر این صورت این دمنوش میتونه برای شما مفید باشه. همچنین عسل برای درمان خلط گلو بسیار مفیده. مقداری پودر فلفل سفید و یا سیاه رو با 1 قاشق سوپخوری عسل مخلوط بکنید و این مخلوط رو 2 بار در روز برای 1 هفته مصرف کنید. همچنین میتونید 1 قاشق سوپخوری عسل رو به 1 لیوان آب گرم اضافه بکنید و این محلول رو چندین بار در روز بنوشید که این گونه مزایای خوبی از خواص دارویی عسل دریافت میکنید و آب هم خودش میتونه به کاهش خلط کمک بکنه. همچنین هویج، آب 4 تا 5 هویج تازه رو میتونید بگیرید و کمی آب به اون اضافه بکنید تا رقیق بشه و سپس 2 یا 3 قاشق چایخوری عسل بهش اضافه بکنید، به خوبی مخلوطشون بکنید و این عصاره رو در طول روز بنوشید تا خلط شما در واقع از بین بره و خلط رو از گلو پاک بکنه. چای لیمو هم بسیار میتونه مفید باشه برای رفع خلط گلو. اسید سیتریک موجود در لیمو و خواص ضد عفونی عسل به شل شدن خلط میتونن کمک بکنن و درد گلو رو هم تسکین بدن. زمانی که چای سیاه رو تهیه کردید 1 قاشق آب لیمو تازه و عسل به اون اضافه بکنید و اینگونه برای خودتون 1 چای لیمو تهیه بکنید و نوش جان بکنید. در اینجا سعی کردم موثرترین ترکیب ها و دمنوش هایی که میتونه جلوگیری بکنه از خلط رو خدمت شما عرض بکنم.
اگر سوالی بود و ابهامی بود در قسمت کامنت ها حتما از من بپرسید، خوشحال میشم به اونها پاسخ بدم. همواره مراقب سلامتیتون باشید با ارزش‌ترین دارایی هر فرد. سلامتیشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.